نکرد و دم نزد. بعد از اون دیلوارشاه غریبشویف که چون معارفچی نوآور و خودم علم در تکمیل و تکامل رشته معارف و نظام تعلیم و تربیه سهمی ارزشمند گذاشته است به سن 85 رسید. صدها نفر از شاگردانش از پی استاد رفته این سوها را باز هم به زینه بلندتر برداشتند. هر یک آموزگار و استاد همین آرزو را دارد که شاگردان باسواد و صاحب دانش کامل را به وای رساند. دیلوارشاه غریبشویف که زاده دهه توسیان بوده 46 سال عمر خود را به تعلیم و تربیت نسل جوان بخشیده است. فعالیت پداگوژیش از سال 1945 آغاز گردیده در مدت 6 سال یعنی تا سال 1962 مدیر شعبه معارف ناحیه رشخلا و پس آن سال 1965 به حیث کارمند دانشگاه تکمیل اختصاص معلمان کار میکرد. از سال 70 جانشین دیرکتور عاید به کارهای علمی متدی این دانشکده فعالیت نموده 27 سال عمرش را در این وظیفه به سر میبرد. سال 1961 با نشان سرسینگی اعلاچی معارف تاجیکستان سرفراز گردیده در طول فعالیتش مشاور مجله سوویتی که من بعد عنوان معرفت را گرفت تعیین شده کار کرده است. سال 1986 عنوان اعلاچی معارف اتفاقی سوویتی را سزاوار گردید. اگرچند امروز دیلوارشاه غریبشویف موسفید خانشین است اما در طول فعالیت کاریش در رشته علم و معارف ولایت بارها برای بازآموزی و تکمیل تخصص در شهرهای برست، مسکو، کیف، مینسک و کشور پریبالتیکا در دوره‌های آموزشی شرکت نموده است. در سن 85 سالگیش با اقدام مقامات مالی حاکمیت دولتی ولایت در زادگاهش محفل خاطرمان برگزار گردید. در این محفل معاون رئیس ولایت اسماعیل عارف شویف، دیرکتور دانشکده تکمیل اختصاص بلبل جمایف و دیگر نمایندگان سایه معارف شرکت ورزیدند. اسماعیل عارف شویف صاحب جشن را از نام رئیس ولایت تبریک نموده با تحفه پولی قدردانی کرد. تمنیات معاون رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان شادیخان جمشید به مناسبت 85 سالگی زادروز معارفچی خدمت نشان داده ولایت غریبشویف دیلاورشاه. استاد گرامی قدر دیلاورشاه غریبشویف بسا افتخارمند و به خدای متعال شکرگزاریم که سن مبارک 85 سالگیتان را در عین بردمی و کمالات عمر، صحتی و سلامتی، در فضای تنجی و امانی، سیری و پوری، خوشی خرسندی و رشد و نموی وطن عزیزمان تاجیکستان که همه این نشان فال نیک، خوشخاصیتی و خوشطالع بودن شما و تمام مردم تاجیکستان را افاده می کند تجلیل کرده ایستاده ایم. من به این مناسبت شما را از صمیم قلب تبریک و مبارکباد نموده برایتان عمر دراز، صحتی و سلامتی بردوام و روزگار خوش و خرم را تمنا می نمایم. دیلوارشاه غریبشویف چنین قدردانی رهبریت ولایت و نمایندگان حکومت ولایت را خوش قبول نموده منتداریش را نسبت دستگیری پیران بیان کرد. خیلی سرفراز